All right, now I'll read it to you. Extreme interviews. What kind of dinosaur are you? If you answered Tyrannosaurus Rex, then the bad news is that you probably won't get the job you're applying for. Extreme معانی مختلفی داره. یکی از معانیش یعنی difficult، یعنی سخت. مصاحبه های سخت، منظورش مصاحبه های سخت کاریه. سوالی که توی این مصاحبه مطرح شده اینه What kind of dinosaur are you? چه جور دایناسوری هستی؟ اگه پاسخی که شما به عنوان متقاضی شغل به یه همچین سوالی میدید این باشه که مثلا من تیرانوسورس رکس هستم که اسم یک نوع دایناسور هست Then the bad news is that you probably won't get the job. خبر بد این که به احتمال خیلی زیاد probably به معنی که احتمال بالاست. به احتمال خیلی زیاد استخدام نمیشید. برای این کاری که براش تقاضا دادید استخدام نمیشید. Welcome to the strange world of extreme interviewing. The latest trend in which interviewers throw bizarre questions at candidates to see how they react. به دنیای عجیب مصاحبه های شغلی سخت خوش اومدید. روش جدیدی که یا گرایش جدیدی که در اون مصاحبه کننده ها سوالات عجیب و غریبی رو از متقاضیان شغل میپرسن تا ببینن که اونها چه واکنشی نشون میدن. ترند به معنای یک گرایش جدیده که باز هم متاسفانه به همین شکل توی فارسی گفته میشه، میگن ترند شده. یعنی یک گرایش جدیدی ایجاد شده. bizarre یعنی strange, weird، عجیب و غریب. It may seem like a game, but extreme interviewing is deadly serious. شاید مثل یک بازی به نظر بیاد، اما extreme interviewing یعنی مصاحبه های شغلی سخت deadly serious هستن، یعنی کاملا خیلی جدی هستن. deadly یعنی خیلی زیاد و البته یک لغت اینفورمال هست. در کانتکست های فرمال نمیتونید بگید deadly serious. deadly serious میشه very serious. The idea is to see how quickly job seekers think on their feet and at a time when 25% of recent graduates are unemployed, it offers employers a new way of separating the brilliant candidates from the merely very good. اینجا اصطلاح think on one's feet رو داریم. حالا به جای one's O-N-E apostrophe و S میتونیم صفتهای ملکی مختلف رو بیاریم. Think on your feet, think on their feet. پس to think on one's feet یه اصطلاح هست. یعنی بدون فکر کردن قبلی، بدون آمادگی قبلی بتونید یک واکنش خوبی نشون بدید. پس it may seem like a game. ممکنه مثل یه بازی به نظر برسه، اما این مصاحبه های شغلی سخت کاملا جدی هستن، خیلی جدی هستن و the idea is. اینجا idea معنای goal میده، معنای هدف میده. هدف اینه که ببینن اون افرادی که متقاضی شغل هستن به چه سرعتی میتونن فکر کنن و واکنش نشون بدن. And و در ادامه گفته and at a time when 25% of recent graduates are unemployed. در زمانی که 25% فارغ التحصیل هایی که اخیراً فارغ التحصیل شدن بیکار هستن. It offers employers a new way of separating the brilliant candidates from the merely very good. It اینجا به چی برمیگرده؟ به extreme interviews. در حالی که در زمانی که 25% فارغ التحصیل های اخیر بیکار هستن، این جور مصاحبه های شغلی به کارفرماها روش جدیدی رو ارائه میکنه که بیان و افرادی که متقاضی شغل هستن و واقعا آدم های باهوشی هستن، با ذکاوت هستن، از اون متقاضیان شغلی که خیلی خوبن ولی باهوش و ذکاوت نیستن جدا کنن. This new approach to selecting candidates comes from Silicon Valley in California. Where else? approach به معنای روش و رویکرده. این روش و رویکرد جدید در قبال انتخاب متقاضیان شغلی از سیلیکون ولی میاد که توی کالیفرنیا است. و بعد گفته where else. where else رو اگه بخوایم تحت لفظی ترجمه کنیم میشه دیگه کجا. اما اینجا به شکل اصطلاحی به کار رفته. یعنی انتظارشو داشتید دیگه از کجا بیاد.
یعنی میخواد بگه اگه قرار باشه یه چیز جدیدی وارد بازار کار بشه حتما منشأش سیلیکون ولی هستش، جای دیگه نیست. برای همینم گفته where else، یعنی از جای دیگه که نمیتونستید انتظار داشته باشید همچین چیزی بیاد، همه چیزای جدید مال اونجاست. منظور اینه. Google, famous for its demanding interview process, asked a recent candidate, "You are stranded on a desert island. You have 60 seconds to choose people of 10 professions to come with you. Who do you choose? Go." گفته Google, famous for its demanding interview process, asked a recent candidate. این بخشی که توی دوتا گیومه اومده جمله اضافه برای اطلاعات اضافه است. جمله اصلی این بوده Google asked a recent candidate. اون بخش famous for its demanding interview process برای توضیحات بیشتر درباره گوگل اومده. یه جور جمله معترض است. داره اطلاعات اضافه به ما میده. شرکت گوگل که معروف به این که مصاحبه های شغلیش خیلی دیمندینگ هستن. روند دیمندینگی دارن. دیمندینگ که باشن یعنی چی؟ یعنی به حوصله و توجه و مهارت و استعدادهای زیادی نیاز دارن. وقتی یه چیزی دیمندینگ باشه یعنی چیزای مورد نیازش زیادن. دیمندینگ معانی مختلفی داره. اینجا یعنی مثلا متقاضیانی رو برای کار میخواد که مهارت‌های مختلفی دارن، استعدادهاشون بالاست، ویژگی‌های مثبت زیادی دارن، از همه جهت خوب باشن. هر کسی رو مثلا انتخاب نمیکنه. حالا شرکت گوگل که به همچین چیزی معروفه که مصاحبه‌های شغلیش این شکلی هستن، اخیراً از یکی از این متقاضیان شغلی اینو پرسیده. گفته که شما توی یک جزیره دور افتاده این تنها رها شدید. مستعصلید، نمیدونید چه کار کنید. حالا 60 ثانیه فرصت دارید که افرادی رو از 10 حرفه مختلف انتخاب کنید که با شما بیان اونجا که در واقع به شما ملحق بشن. کیا رو انتخاب میکنید؟ go یعنی شروع کن فوراً نام ببر. اینجا معنیش این نیست که پاشو برو. One of the early pioneers of extreme interviewing was Steve Jobs, co-founder of Apple, who could be famously cruel with job seekers. Pioneer به معنای پیشگامه. یکی از اولین پیشگامان مصاحبه‌های سخت شغلی آقای استیو جابز بود که یکی از بنیانگذاران شرکت اپل بود. حالا کلمه co-founder رو هم بنیانگذار هم ترجمه میکنن و ایشون میتونسته، یعنی به این معروف بوده که خیلی خشن با متقاضیان شغل رفتار میکرده. در ادامه صحبت درباره استیو جابز گفته who could be famously cruel، یعنی این خشونت داشتنش، خشن بودنش، بیرحم بودنش خیلی معروف بوده. job seekers جمع job seeker هست، یعنی کسی که دنبال شغل میگرده. به این سلاید توجه کنید. سیک یه فعله به معنای جستجو کردن، ریکوست، یکی دیگه از معانیشه. گذشتش میشه سات، قسمت سومش هم میشه سات. سیکر به کسی میگن که چیزی رو جستجو میکنه، دنبال چیزی هست. Faced once with a candidate he considered boring, Jobs suddenly pretended to be a chicken, flapping his arms and making clucking noises around the unfortunate applicant, waiting to see what he would do. به این بخش دقت کنید. Faced once with a candidate he considered boring, Jobs suddenly pretended. Jobs اسم فامیلی استیو هست، استیو جابز. به جای اینکه جمله رو با این فاعل شروع کنه با faced once with a candidate شروع کرد. به این میگن fronting. زمانی که میخوایم تمرکز جمله رو بیاریم روی یه بخش خاصی، اون بخش جمله رو میاریم ابتدای جمله. یعنی با اینکه میگیم جمله یه خبری مثبت توی انگلیسی با فاعل، نهاد و بعد فعل و بقیه جمله شروع میشه، اینجا این کارو نمی‌کنیم. با فاعل شروعش نمی‌کنیم بعد فعل رو بیاریم بعد بقیه جمله، بلکه اون بخش مورد نظر رو که می‌خوایم روش تاکید کنیم میاریم ابتدا. این یه تکنیک گرامری هست، بهش میگن fronting. F-R-O-N-T-I-N-G یعنی جلو آوردن بخش مورد نظر. این جمله به شکل سادهش این بوده که مثلا Jobs who was once faced with a candidate he considered boring بقیه جمله، اما اینجا با faced که فعل جملمون هست جمله رو شروع کرده. پس faced once with a candidate he considered boring
آقای استیو جابز که یه بار با یک متقاضی شغل مواجه شده بود که به نظرش، یعنی به نظر آقای جابز، آدم کسل کننده‌ای بود، یهو شروع کرد به اینکه تظاهر کنه یک جوجه است یا یک مرغه و شروع کرد به flapping his arms and making clucking noises. clucking noise صدای قدقده. شروع کرد دستاشو به هم زدن، مثل اینکه مثلا یه مرغی داره بالهاشو به هم میزنه، بالاشو بالا و پایین میکنه و صدای قدقد در می آورد از خودش. Around the unfortunate applicant، یعنی دور این متقاضی بدبخت بنده خدا که اونجا بود راه میرفت، دوتا دستاشو بالا و پایین میکرد، انگار بالهای یه مرغه و صدای قدقد در آورده بود. Waiting to see what he would do، و منتظر بود ببینه این متقاضی شغل چه کار میکنه. اینجا waiting to see چرا یهو wait ing گرفت؟ با حال استمراری سر و کار داریم؟ نه. این یک reduced clause هست. درباره reduced clause ها توی کتاب‌های قبلی امریکن فایل خیلی توضیح دادم. In fact, the secret to extreme interviewing is neither in the question nor the answer. It is in the candidate's reaction. در واقع راز این مصاحبه های سخت شغلی نه در اون سوالی هست که پرسیده میشه، نه پاسخی که متقاضی میده، بلکه در واکنش متقاضی شغله. David Moyle, a headhunter with the recruitment agency Eximius Group, who admits to using the dinosaur question when selecting candidates, said, essentially, that kind of interviewing is used by us to give someone an opportunity to show they are smart and not easily flustered. آقای دیوید مویل که یک هدهانتر هست. هدهانتر به کی میگن؟ به کسایی که نیروی انسانی خیلی نخبه رو پیدا میکنه و به اصطلاح میشه گفت شکارشون میکنه. به این شکل که مثلا یه شرکتی که تازه تأسیس شده یا نه تازه هم تأسیس نشده دنبال یه حسابدار خیلی خبره میگرده. ایشون میره و حسابدارهای خبره شرکت‌های برتر رو مورد مطالعه و بررسی قرار میده، بهترینشون رو مثلا انتخاب میکنه، باهاش ارتباط میگیره و بهش میگه که فلانجا شما رو میخوان و حاضرم مثلا اینقدر بیشتر از حقوق فعلیتون بهتون بدن. این شکلی شکارش میکنه و طرف رو متقاعد میکنه که از اون شغلی که فعلا داره بیاد بیرون، از اون شرکتی که هست بیاد بیرون و برای شرکت دوم کار کنه. به این شکل انتخاب نیروی انسانی میگن هد هانتینگ. اون شخصی که این کارو میکنه هد هانتر هست. ریکرویتمنت ایجنسی هم به این سازمان‌های تأمین منابع انسانی میگن. ریکرویتمنت برای استخدام. پس ایشون آقای دیوید مویل کارش این هست و توی یکی از این سازمان‌های تأمین نیروی انسانی کار میکنه. اسم سازمان اگزیمیوس گروپ هستش. ایشون اعتراف کرده به این که استفاده از این سوال دایناسور، حالا میتونه سوال درباره دایناسور باشه یا هر چیز دیگه، ایشون به این سوال اشاره کرده. استفاده از این سوال در زمان انتخاب متقاضی کار این هست. حرف ایشون رو گذاشته توی پرانتز، توی گیومه. Essentially, that kind of interviewing is used by us to give someone an opportunity to show they are smart and not easily flustered. اساساً این نوع مصاحبه به این منظور استفاده میشه که به یه شخصی فرصتی داده بشه که نشون بده آدم باهوشیه و به این سادگی ها گیج نمیشه. Flustered معنی bewildered میده، یعنی گیج، مضطرب. Most candidates، نگاه کنید باز در ادامه اومده گیومه باز کرده، یعنی ادامه حرفای ایشون هست. Most candidates actually get something out of it. It's not about trying to crush them. We are trying to give them an opportunity to show their personality rather than just showing how they perform in an interview. اکثر این متقاضی های کار یه کاریش میکنن. این سوالو یه طوری جواب میدن. It's not about trying to crush them. قصد ما این نیست که اعتماد به نفسشون رو از بین ببریم، سرکوبشون کنیم، آزارشون بدیم. We are trying to give them an opportunity. ما سعی میکنیم بهشون یه فرصت بدیم که شخصیتشون رو نشون بدن، نه اینکه فقط نشون بدن که توی یه مصاحبه چطور عمل میکنن. سوالات عجیب غریب این شکلی بیشتر برای این هست که شخصیت خودشون رو نشون بدن. rather than رو اینجا من ترجمه کردم تا.
یعنی بیشتر برای این هست فرصتی هست برای اینکه شخصیتشون رو نشون بدن تا اینکه بخوام فقط نشون بدن که توی مصاحبه چه کار میکنن. Of course, getting the job is just a start. البته به دست آوردن اون موقعیت شغلی، استخدام شدن به اصطلاح، فقط شروع کاره. In the modern business world, survival will depend on what kind of dinosaur you really are. توی دنیای مدرن تجارت، بقای شما به این بستگی dاره که واقعاً چه جور دایناسوری باشید. Now, look at the glossary. Silicon Valley, the informal name for the region in Northern California where many of the world's largest technology corporations are based. پس سیلیکون ولی رو برای چی به کار میبرن؟ یک اسم اینفورمال هست، اسم غیر رسمی هست برای منطقه شمال کالیفرنیا که بسیاری از شرکت‌های بزرگ تکنولوژی دنیا در اونجا قرار گرفتن. Headhunter به کی میگن؟ A person whose job it is to find people with the necessary skills to work for a company and to persuade them to join that company. پس شخص هدهانتر شغلش این هست که افرادی که مهارت‌های مورد نیاز رو دارن پیدا کنه و اونها رو تشویق کنه که بیان و به یک شرکت دیگه‌ای که اونها رو نیاز داره ملحق بشن. Adapted from the Sunday Times. این مقاله ادپت شده از یک مقاله دیگه‌ای که در نشریه Sunday Times منتشر شده بود. یعنی تغییر کرده کلماتش، ساختار جملاتش تا با سطح زبان شما جور باشه. به تصویر نگاه کنید. سوالی که فرد مصاحبه کننده پرسیده اینه. So what kind of dinosaur would you be? باز هم این result clause یک conditional type 2 هست. جمله نتیجه شرطی نوع 2. یعنی اگه قرار بود یه دایناسور باشی چه دایناسوری می شدی؟ و طرف پاسخ داده a Tyrannosaurus Rex که اسم یک نوع دایناسوره. Now let's go to page 7. خب این بخش هایلایت شده ها رو که توضیح دادم میپردازیم به تمرین D. D این بود. Now match the words and phrases with 1 to 10. Number 1. Needing a lot of effort and skill. چیزی که به تلاش و مهارت زیاد نیاز داشته باشه میشه demanding. Number 2. Nervous and confused, especially because you have been given a lot to do or are in a hurry. عصبی و گیج. خصوصا به این دلیل که you have been given a lot to do or are in a hurry. خصوصا به این دلیل که عجله دارید یا کارهای زیادی برای انجام دادن به شما داده شده. میشه flustered. Number 3. Very strange or unusual. خیلی عجیب و غریب. میشه bizarre. Number 4. نوشته IDM. مخفف EDM هست. IDIOM. EDM یعنی اصطلاحه. To be able to think and react to things very quickly without any preparation. توانایی فکر کردن و واکنش نشون دادن به سرعت و بدون آمادگی قبلی. میشه think on their feet. Number 5. A way of doing or thinking about something. روشی برای انجام دادن کاری یا فکر کردن به چیزی. و نگاه کنید مقابل هر کدوم part of a speech یعنی نقش دستوریشون رو هم نوشته. مثلا این یک noun. 3 تای اول adjective بودن. 4می یک idiom بوده. خب 5 میشه approach. روی کرد. Number 6. Instead of. نوشته یک phrase هست یعنی یک عبارته. Rather than یعنی به جای. این کار رو بکنید تا اون کار. به جای این کار اون کار رو بکنید. Number 7. یک verb هست، یه فعل، نقش دستوریش اینه. To destroy somebody's confidence. Crush. از بین بردن اعتماد به نفس کسی. Number 8. یک noun هست از نظر نقش دستوری و a specialist company that finds and interviews candidates to fill job vacancies in other companies. یک شرکت متخصص که کارش این هست که متقاضیانی رو پیدا کنه، باشون مصاحبه کنه و فرصت‌های شغلی رو که وجود داره در شرکت‌های دیگه با استفاده از اون متقاضیان شغل پر کنه. میشه recruitment agency. سازمان‌های تامین نیروی انسانی.
Number 9 باز هم یک noun هست از نظر نقش دستوری. People who are looking for a job. کسایی که دنبال شغل میگردن. Job seekers. And number 10 یه verb هست. Moving something quickly up and down. For example, wings. بالا و پایین کردن سریع یه چیزی. مثلا بالها. میشه flapping. همه اینها رو توی متن داشتیم. E. Listen and check. Underline the stressed syllables. حالا این موارد رو براتون میخونه. گوش بدید. البته من درستش رو گفتم. شما زیر سیلاب هایی که استرس میگیرن خط بکشید. کلماتی که باید توی جای خالی قرار بگیره اونها مد نظرن. وقتی اونها خونده میشن ببینید زیر کدوم سیلاب از اون کلمات باید خط بکشید. همون سیلاب هایی که استرس دارن. همون سیلاب هایی که با فشار خونده میشن. Ready? Listen. 1.8 1. Demanding. 2. Flustered. 3. Bizarre. 4. Think on your feet. 5. Approach. 6. Rather than. 7. Crush. 8. Recruitment agency. 9. Job seekers. 10. Flapping. Number 1, demanding. Stress روی man هست. Demanding. Number 2, flustered. Floss. Number 3, bizarre. Zar. اون بخشی که استرس داره میخونم. Number 4 که یک ایدیم هست. Think on your feet. یا think on their feet. و این استرسی نداره. Number 5, approach. Approach. Number 6, rather than. Ra. Number 7, crush. تکسیلابیه. تکسیلابی دیگه استرس معنی نداره براش. Number 8, recruitment agency. Recruit. Number 9, job seekers. Job. Number 10, flapping. Flap. F. Using your own words. Answer the questions with a partner. با استفاده از کلمات خودتون با دوستتون به این سوالات پاسخ بدید. البته نیازی نیست با دوستتون باشه، تنهایی هم میتونید به این سوالات پاسخ بدید. Number 1. What are extreme interviews? مصاحبه های شغلی سخت چیان؟ باید بر اساس این ریدینگی که خوندید پاسخ بدید. Number 2. What kind of companies first started using them? اولین بار چه شرکت هایی شروع کردن به استفاده از این مصاحبه های سخت؟ Number 3. Why do some people think that they are better than normal interviews? چرا بعضیا فکر میکنن این نوع مصاحبه ها از مصاحبه های عادی بهترن؟ خب اگه پاسخ دادید میتونید با پاسخ های من چک کنید. Number 1. Extreme interviews are interviews in which candidates have to answer strange, unexpected questions. البته پاسخ شما میتونه شکل‌های دیگه‌ای داشته باشه اما مفهومش باید همین باشه که extreme interview به اینترویو های گفته میشه که در اونها متقاضی شغل باید به سوالات عجیب و غریب یا غیر منتظره‌ای پاسخ بدن. Number 2, IT companies in Silicon Valley in California. پس اولین بار شرکت‌های آیتی از این سبک مصاحبه استفاده کردن، شرکت‌هایی که در سیلیکون ولی هستن. Number 3, because they give the interview candidates a chance to show who they really are. سوال این بود که چرا بعضیا فکر میکنن این نوع مصاحبه ها بهتر از مصاحبه عادیان؟ و پاسخ این هست که چون به اون متقاضی شغل فرصتی میدن این شکلی که نشون بدن واقعا چجور آدمی هستن. G. Do you think extreme interviews are a good way of choosing candidates? Which of the questions below used in real interviews do you think would work well and why? به نظر شما مصاحبه های شغلی اکستریم واقعاً روش خوبی برای انتخاب متقاضیان شغل هستن؟ کدوم یکی از سوالات زیر که اتفاقاً همشون هم واقعاً توی مصاحبه های واقعی شغلی استفاده شدن به نظر شما خوب عمل میکنن و چرا؟ You can record your voice answering these and send it to us to be corrected. سوالات اینها هستن.
On a scale of 1 to 10, how weird are you? اگه از 1 تا 10 بخوایم امتیاز بدیم، امتیاز شما در زمینه عجیب و غریب بودن چنده؟ یعنی از 1 تا 10 چقدر آدم عجیب غریبی هستید؟ Which TV character are you most like? شما بیشتر به کدوم شخصیتی که توی تلویزیون هست شباهت دارید؟ Room, desk or car? Which do you clean first? کدومش رو اول تمیز میکنید؟ اتاقتون رو، میز کارتون رو یا ماشینتون رو؟ Does life fascinate you? زندگی براتون جالبه؟ If you were a car, what car would you be? اگه یه جور ماشین بودید، چه جور ماشینی میشدید؟ Can you name 3 Lady Gaga songs? میتونید اسم 3 تا از ترانه های لیدی گاگا رو نام ببرید. Now please look at the upper right side of this page.